سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ امیدوارم حال دلتون عالی باشه. من محمدم و اینجا کانال چلنج شوه. خیلی خوش اومدین به یه ویدیو جدید. امروز میخوایم براتون چیکار کنیم؟ امروز اومدم براتون موشک‌های کاغذی درست کنم. یه سری موشک‌های کاغذی خیلی خفن. البته میدونم که هممون حداقل یه بار موشک کاغذی درست کردیم. چه توی مدرسه، چه توی کلاس، هر موقع حوصله‌مون سر رفته یه کاغذی دم دستمون بوده. توی بچگی که زیاد درست کردیم. میدونم خودم خیلی وقتا موشک درست میکردم، کلی وقت میذاشتم خط تا دقیق باشه، نمیدونم دقیق رو هم تا بشه، بعد درست میکردی پرتاب میکردی زت میافتاد پایین، یا مثلا درست میکردیم محکم پرتاب میکردیم اون جلو پامون میومد پایین. امروز اومدم بهتون یاد بدم چطوری یه موشکی درست کنید که یه مسافت خیلی طولانی بتونه پرواز کنه و اینکه یه مدت زمان زیادی توی هوا بتونه حرکت کنه. اوکی. حتما تا آخر ویدیو رو ببینید و اگر ویدیو رو دوست داشتید اون رو لایک کنید. سابسکرایبتون برای من کلی ارزش داره و انگیزه بهم میده، مخصوصا اینکه الان به خاطر اینکه ما ایرانی‌ها داریم با شیلدهای شکن وارد یوتیوب میشیم، خیلی از ماها رو بات تشخیص میده و سابسکرایب‌ها حذف میشه و ثبت نمیشه. پس حتما کامنت بذارید، شده یه گل، شده یه ایموجی ساده برام بفرستید و بعد سابسکرایب کنید. خیلی ممنونم. یه تشکر ویژه‌ام کنم ازتون به خاطر اینکه دارید من رو حمایت میکنید با دیدن ویدیوهام و حسابی ازتون ممنونم. پس برو تا بریم بهتون بگم چطوری باید این موشک رو درست کنیم. خب مرحله اول اینه که شما باید یه خط تا درست کنید. پس این گوشه رو برمی‌داریم میاریم میذاریمش این بر روی این خط و اینجا یه خط تا درست می‌کنیم. این میشه مرحله اول. یه خط تا اینجا درست می‌کنیم. یه دونه دقیقاً اون سمت این گوشه رو می‌ذاریم. مرحله دوم ما باید از این خط تا رو استفاده کنیم. برای چی این خط تا رو بزنیم؟ برای این مرحله دوم. مرحله دوم شما این خط تایی که درست کردید این دو تا مثلثه و برم داریم. پس این تا رو بیارید نزدیک همدیگه از بالا باشه و اینا رو جمع کنید روی هم. پس این هم شد مرحله دوم. بریم سراغ مرحله سوم. مرحله سوم شما باید این مثلثی که اینجا شکل گرفته و این یکی رو ببرید داخل. اینجوری مثلث رو ببرید داخل، بذارید گوشه بالا، دوباره اینجا صافش کنید که این طرف رو دقیقاً چهارم وسط که داریم و باید در نظر بگیریم. این دوتا مثلثی که شکل گرفته بذاریمش روی خط وسط. پس اول پس این هم شد مرحله چهارم. مرحله پنجم از همین جایی که این دوتا خط در نظر بگیریم و این رو از پشت تا بزنیم. از اینجا
این دو تا مثلثی که این بر شکل گرفته، دو تا مثلث همونجوری هم این بر شما اینو بگیرید آروم بکشید بالا، آروم بکشید بالا، این میشه دماغه موشک. اینجا دوباره تارش کنید تا ثابت بشه. خب این از این طرف، این یکی هم همینطور یواش بکشیدش بالا و فرقی نمیکنه از این طرف این طرف، بکشیدش بالا تارش کنید تا دماغه موشک ما درست بشه. پس این تا این مرحله بعدی از این خط وسط به سمت پشت تا میزنیم. این دو تا دماغه موجود همدیگه بالای هواپیما مرحله بعدی ما باید از این طرف تا این آخر تا قشنگ بذاری بعدی بال هواپیما. مرحله آخرمون اینه که اینجا حدودا نیم سانت، یک سانت یه باله کوچیک برای هواپیما درست میکنیم. بیاد بالا، هم از اون طرف هم همین کار انجام میدم براش. نیم سانت، یک سانت و ببینیم چی ساختیم. این یه هواپیما موشک خفن که قرار کلی توی هوا پرواز کنه. توی خونه که نگاهش کردم دقیقاً طوری پرواز میکنه تا بخوره به یه دیوار مثلا بیفته پایین. یعنی مدت زمان پروازش و طول مسافتش خیلی زیاده. مثلا اینجا هم براتون پرتابش میکنم. ولی خب میگم که چون میخوره به دیوار زود میفته پایین، ولی اگر یه فضای باز باشه خیلی خوب میره. مثلا یعنی یه موشکی ساختیم که یه مسافت خیلی طولانی رو میتونه پرواز کنه. مرسی که تا آخر ویدیو رو دیدین. دم همتون گرم. تا ویدیو بعد خدا حافظتون.